بریم به زمستون 1992 توی چونجو، کره جنوبی. یه شهر کوهستانی ساکت با هوای خنک و خیابون‌هایی که بیشتر شبیه تیکه‌هایی از طبیعت بودن تا آسفالت و آهن. همه چی به ظاهر آروم بود، اما توی یه شب سرد تو همون شهر آروم و کوهستانی یه مرد روی تختش دراز کشیده و داره نفس‌های آخرش رو میکشه. یه زخم خیلی عمیق درست وسط سینه‌اش به وجود اومده و اتاقش کاملاً به هم ریخته است. تمام کشوها باز و وسایل پخش و پلا شدن. اولش همه فکر میکنن یه دزد زده به خونه، قصد دزدی داشته، ولی در نهایت همه چیز بد پیش رفته و منجر به قتل شده. اما خیلی زود حقیقت مشخص میشه. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای جنایی و هیجان انگیز علاقه دارید، میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا وقتی من ویدیوی جدید میذارم ازش مطلع شید. امروز با مهمون ویژه اومدم، با چارلی. دوستای قدیمی تر که 100% چارلی رو میشناسن، برای دوستای جدید ایشون آقای چارلیه و من هر از گاهی اگر تایم خالی پیدا کنم برای ریکورد، در واقع تایم اضافه تر، ستاپ رو تغییر میدم و با چارلی میایم تو ویدیو. برای اینکه بفهمیم توی سال 1992 اون شب توی کره جنوبی دقیقاً چه اتفاقی افتاد، باید خیلی بریم عقب‌تر. با کیم بوئن آشنا شیم که یک دختر کوچیکی بود، یه دختر کوچولوی ساده. من تا انتهای پرونده میخوام کیم بوئن رو کیم صدا کنم. میدونم که کیم فامیلیشه و توی فرهنگ کره‌ای مثل خیلی از کشورهای آسیایی اول فامیلی میاد بعد اسم کوچیک، اما خب چون تلفظ کیم برای من راحت تره، من تا انتها کیم صداش میکنم. کیم متولد 1972 بود و از همون ابتدا توی شهر کوچیکی که ما هم در اینترو بهش اشاره کردیم به اسم چونجو به دنیا میاد و اونجا زندگیش رو ادامه میده. چونجو هیچ وقت شبیه اون شهرهای شلوغ و پرنور کره جنوبی نبود، بیشتر یه منطقه کشاورزی بود، جایی که همه همدیگر رو میشناسن و مردم توی خونه‌های ساده کنار کوه زندگی میکردن. برای کیم اون سالها ساده ترین و قشنگ ترین سالهای دوران زندگیش بود. خاطره های خیلی شیرینی از خانواده‌اش داشت، مخصوصا از پدرش. اما صورت اون مرد رو خیلی زود فراموش میکنه، چون وقتی که کیم فقط 3 سالش بود، یعنی سال 1975، پدرش درگیر یک مریضی میشه. تا مدت زیادی مریض بود و بعد هم در نهایت در اثر این بیماری از دنیا میره. کیم انقدر سنش کم بود که نمیفهمید دقیقاً چی شده، فقط میدونست تا چند وقت پیش یک پدری داشته و الان دیگه پدرش نیست. برای مادرش هم این اتفاق خیلی سخت بود. مادرش هم خیلی علاقه داشت به همسرش و خب الان باید تنهایی کیم رو بزرگ میکرد. از اینجا به بعد زندگیشون تغییر میکنه. مادرش سالیان سال به تنهایی واقعا داشت برای زندگی میجنگید. کار میکرد، هم خارج از خونه و هم داخل خونه، تا خرج خودش و کیم رو بتونه بده. مدام از کیم مراقبت میکرد. اونطوری نبودش که بگیم حالا چون فقط و فقط خودش شده سرپرست کیم و باید 2 جا مشغول به کار باشه، دیگه از تربیت کیم غافل شده. خیلی براش سخت بود، اما داشت تلاششو میکرد. ولی چند سال بعد مادرش یک تصمیمی گرفت. تصمیمی که فکر میکرد به نفع هر دوشونه. تصمیم گرفت که دوباره ازدواج کنه، ولی نه از این ازدواجای با عشق، ازدواجی برای ثبات، ازدواجی برای داشتن امنیت، برای اینکه بتونه به دخترش کیم زندگی بهتری ببخشه. شوهر جدیدش اسمش کیم یونگ او بود. برای اینکه قاطی نکنیم من یونگو صداش میکنم. یونگو دادستان بود. یه دادستانی با وضعیت مالی خوب، لباسهای شیک، اینکام عالی داشت و خب میتونست یک امنیت و ثبات مالی خوبی به این خانواده بده. و برای یک زن تنها توی دهه 70 این یک فرصت واقعا طلایی بود. The perfect window. A once in a life chance. و توی این خط زمانی کیم فقط 7 سالشه. 2 سال اول ازدواج مادرش با این آقا همه چیز به نظر خوب و نرمال و عالی می اومد و همسایه ها همین موضوع رو داشتن میدیدن. یک خانواده خوشحال، یک هپی فامیلی رو میدیدن که دارن در کنار هم زندگی میکنن. وضعیت کیم تو مدرسه هم خوب بود، خوشحال بود، با بچه‌ها بازی میکرد، میگفت، میخندید و یک زندگی واقعا نرمالی رو داشت میبرد جلو. با استفادهش هم کنار اومده بود. اما وقتی رسیدن به سال 1981 همه چیز تغییر کرد. یعنی زمانی که کیم فقط 9 سالش شده.
تازه کم کم داشت به استپفادرش اعتماد میکرد، تازه داشت باور میکرد که میتونه به این مرد تکیه کنه، ولی همون اعتماد توی یه چشم به هم زدن نابود شد. یه روز مادر کیم برای خرید کردن از خونه زده بود بیرون. حالا خرید یا یه کاری داشت، برای انجام یه کاری از خونه زده بود بیرون و کیم با استپفادرش خونه تنها بود. ناپدریش صداش کرد، بهش گفت که بیا توی اتاق کارت دارم، میخوام بهت توی تسکات کمک کنم، توی درس و مشقای مدرسات. و همون روز لعنتی توی همون لحظه برای اولین بار به کیم تجاوز کرد و توی همون روز کودکی کیم برای همیشه نابود شد، تمام شد. از همون روز دوران کودکی کیم با این حرکت استپفادرش، با این تویست دکس واقعا نابود شد. اون ریپ قرار نبود اولین بار باشه. از اون روز به بعد تجاوزها چند روز یک بار، چند روز در میون یکی یکی شروع شدن و بعدش با فاصله زمانی کوتاه‌تر ادامه پیدا کردن و یک نظمی داشت. حالتی بود که این آدم هیولا استپفادرش اصلا فراموش نمی کرد. یعنی شده بود جزو برنامه‌های روزانش، جزو برنامه‌های هفتگیش. و میدونم الان اولین سوالی که تو ذهن مخاطب میاد اینه که مگه مادرش نمیدید؟ مگه مادرش چیزی نمیفهمید؟ مگه میشه یک مادر چیزی نگه؟ اصلا کیم خودش به کسی حرفی نمیزد؟ و بدترین بخش ماجرا هم همینجاست. اینجایی که یونگو هیچ تلاشی نمیکرد تا یواشک این تجاوزها رو انجام بده. تلاشی نداشت قایم کنه، چون میدونست که هیچ کس نمیتونه جلوش وایسه، حتی مادر کیم. یونگو با وجود اینکه مادر کیم خونه بود، دست کیم رو میگرفت و میبرد تو اتاق بهش تجاوز میکرد. خیلی وقتها جلوی چشم مادرش بهش تجاوز میکرد. طبیعتاً برای مادرش دیدن این صحنه ها راحت نبود، هر بار براش عذاب بود، زندگیشون جهنم شده بود و یکی از بارهایی که این آدم داشت این کار رو انجام میداد، میره سمت یونگو و باهاش شدیداً دعوا میکنه، حالتی که مثلا دست از سر بچه من بردار. اما خب انتهای این دعوا به چی ختم شد؟ به تهدید یونگو. مادر کیم رو تهدید میکنه و میگه اگر دخالت کنی، اگر سعی کنی هر کاری انجام بدی، هر حرف اضافی بزنی، خیلی راحت هر دوتون رو میکشم و میدونی که من دادستانم. و ببینید همین الان تو سال 2025 که ما داریم این پرونده رو ریکورد میکنیم، در مدرن ترین شهرها یک شخصی که سمت سیاسی یا سمت بالا و به قول خودمون کت و کلوف باشه، همچین سمتی داشته باشه، خیلی راحت تر از یک آدم معمولی در یک جایگاه معمولی میتونه کثافت کاری انجام بده و از زیر قانون فرار کنه. چه برسه به چندین سال قبل، چه برسه به کشورهای آسیایی، چه برسه به کره شمالی جنوبی. پس این تهدید یونگو واقعا الان ترسناکتر میشه دیگه. مادر کیم از اون روز به بعد دیگه حرفی نزد، چون واقعا باور داشت که این آدم میتونه بکشتشون. واقعا اطمینان داشت که میتونه هر دوشونو بکشه و بعدم یه شیتیل به این و یه شیتیل به اون، پرونده رو حالتی بکنن که انگار این قتل تصادفی اتفاق افتاده و یا یک غریبه‌ای اومده این مثلا زن و بچه رو کشته. و برای اینکه بتونه جون خودش و کیم رو نجات بده ترجیح میده سکوت کنه. این سکوت و بیپناه بودن این مادر و دختر باعث شد که برای سالها کیم توی یک جهنم به معنای واقعی زندگی کنه. زندگی که چه عرض کنم، بهتره بگم توی یک جهنم حبس شه. وقتی 12 سالش شد و این تجاوزها هنوز ادامه داره، هر روز یا هر هفته، طاقتش تموم میشه و میره به مادرش التماس میکنه، میگه مامان خواهش میکنم بیا با هم فرار کنیم. ولی جواب مادرش فقط یک جمله بود، پر از شکست و ناامیدی. میگه کیم ما جایی رو نداریم بریم، ما بی پولتر از اونیم که بتونیم فرار کنیم و تنها زندگی کنیم و دووم بیاریم. و ببینید موضوع فقط بیپولی نیست. فیر، بیپولی، خجالت، آی آبرومون نره، مردم تو جامعه چی میخوام بگن، همه اینا گره خورده بود به زندگی با اون مرد. ترس از این که این آدم دادستانه و دستش بازه، گیریم ما فرار کردیم، براش کاری نداره پیدا کردن ما و بیاد و یه بلای سرمون بیاره. از اون طرف مشکل بیپولی بود، به خاطر اینکه تمام سلطه مالی با یونگو بود. یونگو اینجوری نبودش که مثلا بیاد یک پولی به مادر کیم بده و بگه این دستت باشه مثلا تا آخر ماه، یا حتی این اجازه رو بده که مادر کیم بخواد کار کنه. این مدلی بود که با من ازدواج کردی که دیگه بشینی تو خونه و لزومی نداره وقتی من دارم تامین مالی میکنم توی زندگی تو بری کار کنی، دست تو جیب خودت باشه و پولا هم دست منه. هر موقع چیزی نیاز داشتین بگین به اندازه نیازتون، اگر صلاح بدونم بهتون میذارم پولو میدم.
خجالت هم به خاطر اینکه خب ما داریم از یک جامعه بسیار بسیار سنتی حرف میزنیم. حتی همین الانش هم توی شهرهای بزرگ و مدرن خیلی از آدم‌ها ممکنه ترس از حرف مردم رو داشته باشن، از اینکه نکنه مثلا مردم راجبمون چی میگن، پشت سرمون گاسیپ کنن، نکنه مثلا بد بشیم توی چشم جامعه. و به خاطر همین چیزها ممکنه خیلی کارهایی که باید انجام بدن رو ندن و خیلی کارهایی که نباید بکنن رو میکنن، تن به یه سری کارها میدن فقط به خاطر اینکه در دهن مردم بسته شه. چه برسه به اون زمان قدیم‌تر توی یک کشور سنتی و بازم نه یک شهر مدرن، یک شهر بسیار کوچیک و روستا. از اون طرف خود مادر کیم هم یک ویکتیم بود. یونگو هم به مادر کیم تجاوز میکرد و هم به کیم. میدونم خیلی دیسکاستینگه ولی خب باید تعریف کرد. خیلی وقتها همزمان به هر دوشون تجاوز میکرد. یه بار وسط همون وحشیگری ها و تجاوزهاش به هر دوشون با یک لحن توهین آمیز و مسخره کننده‌ای گفت حالا که با جفتتون سکس کردم میتونید از اینجا به بعد من رو هیون نیم صدا کنید. توی فرهنگ کره‌ای واژه هیون نیم یک اصطلاحیه که مردها پسرها برای احترام گذاشتن به یک مرد دیگه به کار میبرن. میدونید مثلا مثل برادر بزرگترشون، رفیق خیلی محترمشون، عمویی، دایی، پدری، یک کسی که براشون خیلی محترمه، جایگاه بالایی داره از نظر احترام و معمولا هم خب سن بالاتری داره. توی سریالا و فیلم‌ها هم دیدین که بعضی وقتا پسرها مثلا به رئیسشون میگن هیون نیم. حالا این مرد مریض با گفتن این جمله منظورش چیه؟ منظورش اینه که من دیگه تو جایگاه همسر و پدر نیستم. من رئیستونم. من ارباب این خونم. من با این تجاوزهایی که دارم به شماها میکنم از شما برتری دارم اومدم بالاتر. و خب این جمله توی یه همچین سیچویشنی دو نفری که دارن تحت ظلم و ریپ قرار میگیرن وقتی همچین چیزی رو میشنون واقعا یعنی تمسخر و توهین خالص. یه جور شکنجه روانی وحشتناک. یه تکنیک واسه له کردن روان قربانیش. از وقتی پریود کیم شروع شد تجاوزهای این آدم بیشتر و بیشتر هم شد. این مرد کیم رو هر روز مجبور میکرد که بشینه با هم دیگه فیلم پورن تماشا کنن و تجاوزهاش رو روی کیم انجام بده. خیلی وقتها خیلی از اون پوزیشن ها یا اتفاق هایی که تو اون فیلم ها میافتاد رو روی کیم انجام میداد و اینجوری بودش که خیلی از اوقات هم چاقو می آورد و با چاقو کیم رو تهدید میکرد. یعنی میخوام بگم کیم همیشه هم فقط سرش رو نمینداخت پایین و اجازه بده که این آدم تجاوز کنه، سعی میکرد مقاومت کنه، اما خب یک آدمی که وحشی باشه، یک آدمی که نمیدونم چی بگم هیولا باشه، از هر روشی استفاده میکنه تا اون عمل کثیفش رو انجام بده. و توی این خط زمانی اوضاع زندگی برای کیم واقعا داره هر روز بدتر و وحشتناکتر میشه. یونگو دیگه فقط به تجاوز و شکنجه فیزیکی قانع نبود، نه، وارد یک مرحله جدیدی از کنترل و شکنجه و اذیت کردن شده بود. رفته بود توی اون مرحله تهدید که اگر به کسی یک کلمه حرف بزنی هم خودتو میکشم هم اون آدمی رو که بهش گفتی و میدونی که من دادستانم، میتونم خیلی راحت از زیر قتلی که انجام دادم در برم. و نکته واقعا تلخ این بود که این حرف درست بود، صحت داشت. اما این تهدیدها فقط در حد چند بار بیان کردن و هر از گاهی حرف زدن باقی نمیمونه. یه بار که سر میز غذا بودن و داشتن همه با هم توی سکوت غذا میخوردن، یونگو یه بسته ای رو از کنارش در میاره و میذاره روی میز و میگه این بسته مرگ موشه و خیلی ریلکس واقعا انگار مثلا داره میگه این آبه، این آب میوه است، این ظرف چه میدونم مثلا غذاه. این مرگ موش رو نشون میده و به کیم و مادرش میگه یه روزی از همین مرگ موش میخورید و هر دوتون میمیرید اگر بفهمم به کسی راجبه چیزهایی که تو خونه داره اتفاق میافته حرفی زدید. و کیم اینجوری بود که هر روز داشت با مرگ تهدید میشد. اما دردناکتر از تمام این چیزایی که تعریف کردم پسرای یونگو بودن. یونگو از ازدواج قبلیش 2 پسر داشت که الان با کیم و مادرش و خود یونگو زندگی نمی کردن اما تینیجر بودن و هر از گاهی میمدن به پدرشون سر میزدن. این 2 پسر کاملا میدونستن که یونگو داره چه بلایی سر کیم و مادرش میاره، از همه چیز خبر داشتن، اما چون این رفتارها از سمت پدرشون براشون عادی بود و فکر میکردن خب طبیعیه دیگه، هر مردی باید انقدر مثلا متشاوز باشه، هر مردی انقدر هیولاست، نباشه مرد نیست. نه تنها کاری نمیکردن کمکی بکنن بلکه خودشون هم شروع کردن به تجاوز کردن به کیم.
یه روز وقتی یونگو خونه نبود به کیم حمله کردن و هر دوتاشون به کیم به صورت واقعا وحشیانه و بیرحمانه تجاوز کردن. معلوم نیست چند وقت تجاوزاشون ادامه داشت، چون برای مدتی خونه یونگو بودن و یا هر از گاهی می اومدن و به کیم و مادرش سر می زدن. اما تو یکی از اون روزایی که یونگو خونه نبود و یهو میاد خونه، این موضوع رو میفهمه. خیلی عصبانی میشه، مثل یه حیوان وحشی میفته به جون دوتا پسراش و تا میخوردن میزنتشون. اونقدر این دوتا پسر رو کتک میزنه تا جایی که بیهوش، غرق در خون و کبود روی زمین افتاده بودن. نه از روی دلسوزی برای کیما، نه اشتباه نکنید، چون حس کرده بود کسی به مال خودش دست زده. از کیم محافظت نکرده بود. هدفش این نبود که مثلا بگه یهو این آدم سر عقل اومده، یهو انسان شده، یهو دوتا بال از کنارش در اومده. نه، فقط از این عصبانی شده بود که کیم یک شیعه و متعلق به منه، به من تعلق داره و الان دوتا پسرهای من اومدن به این چیزی که به من تعلق داره تعرض کردن، دست درازی کردن و این بود که خیلی عصبانیش کرد. بچه‌ها نمیدونید چقدر دارم جلو خودم میگیرم که این آدم رو فوشکش نکنم. واقعا دارم میگم، صادقانه دارم بهتون میگم. یعنی هی میام یه چیزی بگم میگم ساکت شو. و ببینید چارلی شاهده. حتی خود چارلی هم به من گفت منم چند جا دلم میخواست فوش بدم اما ندادم. به نظر تو هم خیلی آدم بد و بیشوریه و باید بهش فوش بدیم، درسته چارلی؟ حالا وسط این کتککاری که راه انداخته بود و داشت بچه‌هاشو، پسراشو در واقع خیلی شدید میزد، یکی از پسراش یک حرفی میزنه. میگه که خوشحالم خواهرمون مرد و از دستتون نجات پیدا کرد. پسراش داشتن درباره خواهر بزرگترشون صحبت میکردن. یک خواهر بزرگتری داشتن که درست قبل از اینکه یونگو با مادر کیم ازدواج کنه از دنیا رفته بود. و خب از لحن این پسر، از جمله‌ای که گفته، کاملا مشخصه که حتی دختر تنی خود یونگو هم زمانی که زنده بوده از دست پدرش در امان نبوده و وضعیت خوبی نداشته و حالتی بود که مرگش بهتر از این بود که زنده باشه و از اون جهنمی که پدرش یونگو براش درست کرده بود خلاص شده با مردن. بعد از این اتفاق زندگی کیم به دو بخش تقسیم شده بود. صبحها تا ظهر میرفت مدرسه، همه چیز نرمال بود، یک دانش آموز خوب و نمونه بود، با بقیه میگفت، میخندید، هیچ حرفی به هیچ کس نمیزد، هیچ کس شک نمیکرد که کیم داره یک جهنم رو توی خونه زندگی میکنه. تکالیفش رو مینوشت، نمره های خوب کسب میکرد توی مدرسه. واقعا هیچ کس شکی نکرده بود. یا شایدم بعضیا یه بوایی برده بودن، اما خب بازم میگم یک جامعه سنتی دیگه اینجوری بودن که به ما ربطی نداره. و بعد از مدرسه میومد خونه و رسما عذابش شروع میشد. اون سالا توی دهه 80 کره مثل خیلی جاهای دیگه حرفای دخترها و زنها رو جدی نمی گرفت. خشونت خانگی یه مسئله خصوصی بود که باید پشت درای بسته میموند. تجاوز جنسی شرم داشت برای خود قربانی. صحبت درباره یه مرد پدوفایل اصلا توی قانون نبود. کسی اصلا درباره این چیزا حرف نمیزد. یونگو یک دادستان واقعا شناخته شده بود. A big name in the justice system. با پلیس های خیلی زیادی در ارتباط بود. قانون زیر دستش بود. میتونست خیلی راحت به بقیه رشوه بده. حرفش برو داشت. اعتبار داشت. تمام کله گنده هایی که باید کمکش میکردن هواش رو به وقتش داشتن. خیلیا خودشونم مثل این آدم باسن PPE داشتن. سخت تو این کیس من مؤدب باشم. خیلیای دیگه میدونستن که این آدم یه جاش میلنگه، زورگوه، خشونتگره، پدوفایله یا هر چیز دیگه ای، اما میترسیدن حرف بزنن به خاطر اینکه کارشون پیش این آدم گیر بود. این تجاوزهای مکرر اونجوری نبودش که باعث نشه کیم باردار نشه. اتفاقا توی سالهای آخر دبیرستان کیم چندین و چند بار بارداری براش اتفاق افتاده بود. چندین و چند بار با مادرش به خاطر بارداری ناخواسته ناشی از این تجاوزها رفته بود پیش دکتر. ولی خب هر بار با دادن دارو و یه سری اقدامات پزشکی جلوی بارداری رو گرفته بود. یعنی در واقع جلوی به دنیا اومدن بچه رو گرفته بودن و بارداری که حالا دیگه تو ظاهر کیم مشخص شه، مثلا شکمش خیلی بزرگ شه و بقیه بفهمن. از اون طرف مادر کیم واقعا توی این پوینت خسته شده بود از اینکه خودش و دخترش پاره تنش هر روز دارن قربانی همچین اتفاقهایی میشن. و تو این خط زمانی که ما هی داریم میایم جلوتر، مادر کیم چندین و چند بار تلاش کرده بود که از خونه فرار کنه با کیم. اما خب اون خونه رسما براشون مثل جهنم بود. رسما
ورود و خروجشون رو یونگو چک میکرد. چندین و چند بار فهمیده بود که مادر کیم میخواد فرار کنه و خب گرفته بودش، با هم شدیداً دعوا کرده بودن و حسابی کتکش زده بود. و بعضی از آدما وقتی توی یک زمان طولانی بیش از حد زیر سلطه اینجوری خشونت‌آمیز یک نفر دیگه‌ای باشن، یک آدم عوضی مریض، از یه جایی به بعد دیگه از طرف میترسن. اون شجاعتی که ما الان تو خونه رو مبلای گرم و نرم و راحتمون نشستیم و میگیم برو اینجوری کن اونجوری کن و ندارن، چون دیگه اعتماد به نفسشون اومده پایین. در واقع اون آدم اعتماد به نفس اینا رو خراب کرده. فکر میکنن ما کمیم و اون آدم چند برابر ترسناکتر از اون چیزی که هست به نظرشون میاد. مادر کیم چندین و چند بار مستقیم به یونگو گفته بود توی دعواها که حاضرم بمیرم ولی بیشتر از این با یک مردی مثل تو زندگی نکنم، اما خب ریزالت نهایی همون کتک خوردنش شده بود. تا اینکه بالاخره سال 1991 دبیرستان رفتن کیم تموم شد و فارغ التحصیل میشه از دبیرستان. الان 18 سالش شده اما کابوساش هنوز ادامه داره. با اینکه الان 18 سالش بود اما این تجاوزها همچنان ادامه داشت، تقریبا میشه گفت روزانه. و ما یکم دیگه بزنیم جلو، برسیم به جنیوری 1992. کره تازه داره وارد مدرن شدن میشه. شور و هیجان المپیک 88 هنوز توی هوا، هر سال خیابونا و شهرها عوض شدن، اما پشت همه این پیشرفت‌های صنعتی زندگی زنها همچنان توی مرداب گیر کرده. همه چیز زیر سلطه فرهنگ پدر سالاری و مرد سالاری قرار داره. Male dominated system. Bro code justice. مردها رئیس خونه بودن، مردها همه کاره زندگی بودن و زنها وظیفه‌شون این بود که تا جوونن ازدواج کنن، چندین بچه به دنیا بیارن و تا آخر عمر نگهداری کنن از اون بچه‌ها و به هیچ امورات دیگه‌ای کار نداشته باشن. اگر چیزی داره اذیتشون میکنه ساکت بمونن. اگر متوجه شدن که چیزی نادرسته ساکت بمونن. اگر مورد آزار و خشونت خانگی قرار میگیرن باز هم باید ساکت بمونن. برای دخترای مثل کیم زندگی یه جورایی آلردی یک مسیر از قبل تعیین شده بود. مدرسه رو تموم کنن، اگر خوش شانس باشن یک مدت کوتاهی بتونن وارد اجتماع شن، کار کنن، خیلی زود ازدواج کنن، حواسشون باشه از این تایم ازدواج، از این سن ازدواج نگذره، به زودی بچه بیارن و شروع کنن فقط و فقط اطاعت کردن از همسرشون و خانواده همسرشون. حالا اگر بعضیاشون خیلی هم باهوش یا خوش شانس بودن میتونستن یک مدتی رو هم برن توی دانشگاه، که اکثر مواقع این دانشگاه رفتن هم نصف نیمه ول میشد به خاطر اینکه ازدواج کردن و دیگه الان باید به وظایف زنانه‌شون برسن. خب تصور چنین لایف استایلی خیلی سخته، درسته؟ مخصوصا توی زمان الان. حالا شما تصور کنید برای یک دختر شکنجه دیده‌ای، برای یک دختر آزار دیده‌ای، اونم از دوران کودکیش تا الان که 18-19 ساله شده، حتی همین زندگی محدود و خفه کننده هم وجود نداشت. حتی همون حداقل استانداردی که تو زندگی بقیه بود رو نداشت کیم. توی اون زمان خشونت خانگی جرم نبود، پلیس اصلاً به این مسائل کار نداشت و اگر حتی همچین چیزهایی به پلیس گزارش داده میشد میومدن و میگفتن این مشکل خانوادگی خودتون حلش کنید و کسی نمیتونست بگه مشکل خانوادگی تو شورت یونگوه، ببریدش مشکلات ما حل میشه. مخصوصا توی شهرهای خیلی کوچیک و سنتی روستاتر مثل چونجو که شهر کوچیک بود، سر شهر میگوزیدی ته شهر میشنیدن، خبرها سری پخش میشد، همه بسیار سنتی بودن، همه چیز باید در قالب یک چارچوب واسه خانواده بد نباشه میرفت جلو. و کیم الان 10 ساله که توی این خونه داره شکنجه میشه و یک نفر توی این شهر نمیپرسه که چرا، یک نفر نمیپرسه حال کیم چطوره، کمکش کنه، فقط باهاش حرف بزنه. یعنی ببینید حتی مردم از اینکه حرف بزنن راجع به این موضوع هم میترسیدن. بعد از دوران دبیرستانش که تموم شد توی یک برنامه مخصوص رقصی شرکت کرد، اونجا قبول میشه و تصمیم میگیره که همونو ادامه بده، تحصیلشو ببره جلو. وارد یک دانشگاه محلی میشه. رشته براش خیلی مهم نبود، مهمی بود که یک مقداری هر رشته‌ای حالا داره براش آزادی به همراه میاره. خب الان باید میرفت توی خوابگاه دانشگاه زندگی میکرد. از اون طرف برای کیم خیلی خوب بود چون حداقل میتونست چند ساعت در روز یا هفته از این هیولای بدبوی نمیشه فوش بدم 3 نقطه دور باشه. از اون طرف یونگو اصلاً خوشش نیامده بود که دیگه کیم کنار من نیست، جلو چشم من نیست، ولی خب برای کیم این اتفاق مثل یک معجزه خوشحال کننده بود. اما
این آزادی ارزون تمام نشد. هر تصمیمی که کیم میخواست بگیره مساوی بود با یک جنگ و دعوای بزرگ با استپفادرش. یونگو نمیتونست قبول کنه کنترلی که روی کیم داره از دست میده. مرتب بهش زنگ میزد، آمار کلاساشو میگرفت، اسم دوستاشو میپرسید، ثانیه به ثانیه چکش میکرد، اینکه چه کلاسیت کی تموم میشه، کی شروع میشه، کجا میری، کجا نمیری، کی رفتی خوابگاه، از خوابگاه بیرون نزدی، با کی حرف میزنی، چی کارا میکنی. میدونید کنترل کردن خیلی بیمارگونه. یه بار خیلی تهدیدی بهش میگه وای به روزگارت اگه من بفهمم جایی رفتی که به من نگفتی، جایی رفتی که نباید میرفتی، با کسی بودی که نباید میبودی. وای به روزگارت اگه روزی کاری بکنی که من ازش خبر نداشته باشم. کیم هم مجبور بود هر ویکند برگرده خونه و برگشتنش به خونه یعنی چی؟ یعنی باید برمیگشت خونه تا یونگو تجاوزهاش رو بهش انجام بده. همون خونه‌ای که کابوسهاش توش اتفاق میافتاد، همون خونه‌ای که واقعا از جهنم هم جهنم تر بود. و واقعا یونگو ثانیه به ثانیه چکش میکرد. یعنی یک سر زنگ میزد مثلا دانشگاه، مطمئن شه که الان کیم سر کلاسه و وقتایی که سر کلاس نیست بلا استثنا زنگ میزد به خوابگاهش تا مطمئن شه که اوکی پس خوابگاهی. یعنی اینجوری بود که ببین تو فقط باید بری درس بخونی، برگردی خوابگاه و آخر هفته ها هم بیای تا من بهت تجاوز کنم. اما با تمام این محدودیت ها، تهدیدها، چک کردن ها، یک نقطه امیدی تو زندگی کیم پیدا شد. درست تو همون خط زمانی که کیم خیلی افسرده بود، خیلی حالش بد بود و واقعا زندگیش پر از درد و ناراحتی بود، با یه پسری آشنا میشه. یه پسری به اسم جین گوان. اولین بار توی برنامه دانشگاهی باش صحبت کرد و جین گوان از همون اول رفتارش با کیم یه چیز دیگه بود. کلا شخصیتش خیلی این شخصیت‌های شیرین کودکانه بود، با اینکه حالا خب کودک نبود و سنش بیشتر بود. از اون محبت‌ها و عشق‌های خالص و پاکی نشون میداد که یه پسر 19-20 ساله میتونه داشته باشه. خیلی هم جین گوان جذب کیم شده بود و مدام دنبالش میرفت، پیگیرش بود. اینقدر پیگیری میکنه که در نهایت کیم میگه خیلی خوب باشه، قبول میکنه که باهاش وارد رابطه شه. میرن سر اولین دیت، قطعاً با 1000 پیچوندن اون استپفادرش، و توی اون اولین دیت برای اولین بار کیم احساس امنیت و آرامش میکنه. برای اولین بار از ته دلش میخنده. برای اولین بار احساس میکنه این مردی که جلوی من نشسته داره به من حس امنیت میده و نیازی نداره من ازش بترسم. و از اون جای بعد جین گوان براش مثل یک پناهگاه میشه. میدونید یه جایی که کیم احساس میکرد حتی برای چند لحظه میتونم مشکلات و سختی هام رو فراموش کنم و پیش این آدم مثل یک دختر عادی دیگه باشم. از جین گوان نمیترسید. از این نمیترسید که این آدم بهش آسیب بزنه، این آدم بهش تعرض کنه، این آدم از حد و مرز و حریم شخصیش عبور کنه، اون لیمیت ها رو به اصطلاح رد کنه. اما خب با وجود اینکه جین گوان خیلی جای زیادی باز کرده بود تو قلب کیم، اما کیم اون گوشه کنارا ترس از استپفادرش رو هم هنوز داشت و این کابوس‌های هر ویکند داشت براش تکرار میشد و واقعا وحشتناکه. یعنی خودمون یه لحظه الان جای کیم بذاریم، با یه کسی که دوستش داره آشنا شده، باید آخر هفته ها بره خونه و ناپدریش بهش تجاوز میکنه و نمیتونه صداش در بیاد. ته تمام خوشحالی های کیم بازم یک ناراحتی، یک تلخی بود، چون میدونست در انتها باید این رابطه رو تموم کنه. چون اگر 1% ناپدریش بفهمه که کیم با یک پسر دیگه ای آشنا شده، خون به پا میکنه. یعنی واقعا فکر می‌کنم بهترین اصطلاح همینه، خون به پا میکنه. اما خب هر چقدر با هم دیگه بیشتر رابطه رو میبردن جلو، یک امیدی، یک راه روشنی تو دل کیم پیدا شده بود. یه حالتی که شاید من یک راه فرار لعنتی بتونم برای این زندگیم از ناپدریم پیدا کنم. جین گوان کسی بود که برای اولین بار توی زندگی به کیم نشون داد که دنیا میتونه یه جای گرم، مهربون و قابل تحمل هم باشه. همیشه بهش میگفت خیلی خوش شانس بوده که همچین دختر کیوت، خوشگل، مهربون و فروتنی رو دیده. خیلی زود رابطه‌شون نزدیک شد و کم کم این علاقه تبدیل به عشق شد. بعد از یه مدت کیم قبول کرد که دوست دختر رسمیش باشه. ولی جین گوان کم کم متوجه شد که یه چیزی سر جاش نیست. کیم شروع کرد به کنسل کردن بیشتر قراراشون. یعنی بعد از یه مدتی این قراراشون رو کنسل می‌کرد و بهانه‌های مختلف می‌آورد. بهانه‌هایی که برای جین گوان نظر منطقی نبود و میگفت که مثلا
من باید امروز خوابگاه باشم، من کار دارم، من باید درس بخونم، یا بهانه‌های شاید خیلی مسخره تر. این بهانه‌ها اکثر مواقع کیا بودن؟ آخر هفته ها که معمولاً آدما آزادن و اگر توی رابطه‌ای باشن بلا استثنا آخر هفتهشون رو خالی میذارن برای اون رابطه. حالا کیم آخر هفته ها همش درگیر بود. این شد که جینگوان خیلی شک کرد، به شک افتاد و با خودش فکر کرد که خب احتمالاً کیم داره میپیچونتش، احتمالاً علاقش بهش کم شده و چون روش نمیشه مستقیم بهش بگه هیبایی من دیگه به تو علاقه ندارم مثل روز اول، داره میپیچونتش. واسه همین تصمیم میگیره که یه بار باهاش قرار بذاره و مستقیم راجع به این موضوع باهاش حرف بزنه، باهاش صحبت کنه، بگه ببین من متوجه تغییر رفتار تو شدم. از اونور کیم اوایل رابطش با جینگوان میتونست آخر هفته ها رو یه کاری کنه یا بپیچونه و یا حتی اگر آخر هفته ها رو نمیپیچوند وسط هفته ها جینگوان رو میدید و هنوز اونقدر با هم صمیمی نشده بودن. صمیمیت در اون حد که مثلا جینگوان ازش توقع داشته باشه آخر هفته هات رو هم باید برای من بذاری. اما دیگه از یه جایی به بعد کیم نمیتونست بپیچونه. کیم واقعا از جینگوان خوشش اومده بود، واقعا یک حس اعتماد خیلی زیادی رو بهش داشت. میشه گفت به هیچ کس توی زندگیش همچین حس اعتمادی پیدا نکرده بود. برای همین وقتی که جینگوان میشینه باهاش راجع به این موضوع صحبت میکنه، کیم تصمیم میگیره یک بار برای همیشه هر آنچه که توی زندگیش اتفاق افتاده رو بگه. تمام اون سالهای پر از خشم، درد، ترس، نفرت، تجاوزهایی که بهش میشد، خجالت، همه اینا رو با جینگوان در میون میذاره. همه چی رو گفت، تمام این کابوسی که توی 10-11 سال اخیر باشون زندگی کرده بود، تمام اون خاطرات تلخی که توی اون جهنم توسط استفادهش براش به وجود اومده بود. اولش هم میدونید جمله‌شو چجوری برای جینگوان شروع میکنه؟ بهش میگه ببخشید، یه چیزی هست که باید بهت بگم، من یه زن کثیفم، من به درد تو نمیخورم. به جمله توجه کردید؟ دختری که از کودکی تا همین سن خط زمانی که ما داریم صحبت میکنیم قربانی تجاوزه، یک عمر قربانی تجاوز بوده و تعداد دفعاتی که استفادهش بهش تجاوز کرده از موهای سر بیشتره و از شمارش خارج شده، داره به دوست پسرش میگه من یک زن کثیفم، چون ذهنش وارد یک بازی روانی مسموم شده. توی همچین شرایطی وقتی کودکان مورد تجاوز جنسی و همچین ابیوزهایی قرار میگیرن، معمولاً دچار یه چیزی میشن به اسم سلف بلیم. من این سلف بلیم رو توی کیس های اولی هم که با هم کاور میکردیم یه بار کامل توضیح دادم. چون هنوز کودکن و دیدشون از دنیا خیلی محدوده، چون نمیفهمن چرا اون کسی که الان باید محافظ ما باشه، سرپرست ما باشه، پناه ما باشه، داره به ما آسیب میزنه. مغزشون نمیتونه درست تجزیه تحلیل کنه که دلیل این رنج زیاد چیه، دلیل کار اون شخص چیه، مثلا دلیل اون ابیوزی که پدرم داره بهم انجام میده چیه، و برای همین فقط و فقط به این نتیجه میرسن پس حتما تقصیر منه، من یه کاری کردم، من لایق یک زندگی خوب نیستم. میدونید اون یه مثال خیلی احمقانه که بعضی وقتا ما تو زبان فارسی استفاده میکنیم، مثلا کرم از خود درخته. اون کودک به خودش میگه حتما من یه مشکلی دارم که این آدم داره با من اینجوری رفتار میکنه. ولی چیزی که کیم اون شب انتظارشو نداشت واکنش جینگوان بود. انتظار داشت که وقتی جینگوان این حرفا رو میشنوه بگه، حالا عصبانی شه یا اگر خیلی میخواد خوب رفتار کنه تو بهترین حالت بگه که اوکی باشه من اینا رو نمیدونستم، مثلا متاسفم وقتمو واسه تو حروم کردم و خدافظ. اما جینگوان نه تنها عقب نکشید بلکه با تمام وجود وایساد، به کیم گفت اصلا برای من مهم نیستش که تو داری راجع به خودت چی میگی و داری سلف بلیم برای خودت انجام میدی. من تا تهش کنارت وای میسم، هیچ وقت تنهات نمیذارم و هر چیزی که بشه ازت مواظبت میکنم. و کیم سالها با احساس شرم و گناه زندگی کرده بود. توی این پوینت کیم برمیگرده به جینگوان میگه نه ببین ایراد از منه، من اگر زن خوبی بودم، من اگر دختر خوبی بودم استفاده‌ام با همین کارا رو نمیکرد. و شما حرف رو نگاه کنید، یعنی یه آدم چقدر باید تحت ظلم قرار بگیره که راجب خودش در حالی که یک قربانی 100% قربانیه خودش رو مقصر بدونه و اینجوری حرف بزنه. جینگوان بهش میگه ببین گذشته است، اتفاقهایی که برای تو افتاده هیچ کدومش دست تو نبوده و الان تو برای من مهمه، الانی که تو به من علاقه داری. و اون دیتشون که از نظر جینگوان
میخواست آخرین دیتشون بشه، به خاطر اینکه خب فکر میکرد کیم بهش علاقه نداره دیگه و خودش آماده کرده بود که همچین چیزی از کیم بشنوه. کیم هم فکر میکرد اگر این حرفا رو به جینگوان بزنه جینگوان ترکش میکنه. اون دیتشون تا صبح پیش هم بودن، کنار هم خوابیدن، هم رو بغل کردن و لحظه های واقعا آرامش بخشی رو با هم سپری کردن. مخصوصا آرامش بخش برای کیم، چون کیم چنین لحظاتی رو خیلی کم تو زندگیش تجربه کرده بود. درسته که بعد از اون شب همه چیز بین این زوج خوب پیش رفت، اما مشکل اصلی هنوز تمام نشده بود، هنوز حل نشده بود و سر جاش بود. هنوز هم تجاوزها به کیم ادامه داشت از سمت استپفادرش و جینگوان مجبور بود شاهد این چیزا باشه. یعنی میدونست که هر آخر هفته که دوست دخترش داره برمیگرده به خونه، استپفادرش داره بهش تجاوز میکنه و هضم این موضوع واقعا براش سخت بود، تا یه جایی که یک لحظه با خودش به این فکر میفته که اصلا من این رابطه رو ول کنم و پاشم برم خدمت سربازی، خودم رو یه جورایی از این ماجرا بکشم بیرون. اما نمیتونه، دلش راضی نمیشه، چون خیلی به کیم علاقه داشت و دیگه از اینجا بعد یک حس مسئولیتی به کیم داشت. این فکر برای چند لحظه اومد تو سرش، خب به خاطر اینکه سخت آدم بار یکی دیگر رو به دوش بکشه. یعنی خود کیم داره توی جهنم زندگی میکنه و الان این آدم باید این جهنم رو اون هم به دوش بکشه و هر کسی از پس درک این موضوع بر نمیاد. ولی خب همونطوری که گفتم این فکر فقط یک لحظه، برای چند لحظه اومد توی ذهنش و بیخیال شد. به جاش یه تصمیم دیگه ای میگیره. به کیم میگه بیا هفته بعد با هم بریم به ناپدریت سر بزنیم و باهاش صحبت کنیم. میگه که بیا بریم بهش بگیم، من باش حرف میزنم، بهش میگم که دست از سر تو برداره، بهش میگم من با تو با هم تو رابطه ایم و ول کنه تو رو، بذاره ما به زندگیمون برسیم. کیم خیلی موافق نبود. میگه ببین تو استفاده منو نمیشناسی، فکر نکن انقدر آدم منطقیه که میگه اوکی شما دو نفر الان همو دوست دارید، پس من دیگه شندولمو تو شورتم نگه میدارم و دیگه تجاوز نمیکنم. ولی خب وقتی که زیاد اصرار میکنه بهش، کیم میگه باشه اوکی بریم، حالا شاید واقعا این کار گرفت. با هم میرن دیدن استپفادر کیم، با تمام وجود ازش خواهش میکنن که دست از سر کیم بردار، کیم دیگه بچه نیست، کیم الان زندگی خودشو داره، کیم بزرگ شده. ولی جواب استپفادر کیم چی بود؟ مگر اینکه از رو جنازه من رد شو. میدونی یه همچین اصطلاحی به کار برد، مثلا ما معادلش رو اینجوری داریم تو فارسی که از رو جنازه من رد شو که من بذارم شما دوتا با هم باشین. و توی این خط زمانی یونگو فقط دیگه یک دادستان ساده نیست، بلکه رئیس امور اداری دادسرای ناحیه اون شهر چونچو هم شده بود. الان قدرتش بیشتر شده بود، مقامش بالاتر رفته بود و یک دیوی بود در لباس آدم. کیم خوب میدونست که جینگوان داره با چه کسی طرف میشه. مردی که توی تمام شهر چونجو قدرت دستشه و واقعا الان دیگه همه یکی یکی ازش حساب میبرن. یک دادستان بسیار پرنفوذ، کسی که با پلیسا، قاضی، سیاستمدارا با همه اینا سر یه میز میشست و با هم غذا میخوردن. کسی که به ظاهر حتی همه ازش خوششون میومد و همه اینا رو به جینگوان میگه و جینگوان اینجوری بود که خب همچین سمتایی داره که داره، من ازش نمیترسم و حتی به کیم پیشنهاد میده که بیا بریم ازش شکایت کنیم. که خب کیم در جواب میگه هیچ فایده ای نداره، مادر من چندین و چند بار تلاش کرده بود که از این آدم شکایت کنه و هر بار شکایتش یه جوری اصلا دود شده رفته هوا، یا پلیسا اصلا اهمیت نمیدن و یا وقتی که وارد ماجرا میشن و میفهمن که مادرم داره از کی شکایت میکنه اینجوریان که اوکی یونگو رو میگی، به ما ربطی نداره. چند هفته دیگه بزنیم جلو و توی این چند هفته کیم با دوست پسر جدیدش حتی با هم صمیمیتر هم شدن. کیم چیزهای خیلی بیشتری رو برای جینگوان تعریف میکنه، تمام اتفاقات تلخی که از کودکی براش افتاده بود توسط این آدم، هی میدونید جزئیات بیشتری رو به مرور در اختیارش میذاشت. خاطرات تلخی که برای سالها قفل بودن و الان یکی یکی دارن باز میشن، دارن رو میشن، بیان میشن و در نهایت این زوج به یک نقطه مشترک میرسن. این که تنها راه نجات کیم از دست اون مرد اینه که بمیره. به جز مرگ یونگو هیچ راه دیگه ای نداشتن. 16 جنوری 1992 جینگوان رفت به بازار شهر کناری، جایی که مغازه ها فقط پول نقد قبول می‌کردن، دوربین مدار بسته نداشت و انقدر شلوغ بود که هیچ کس توجهی به خریدهای یه پسر جوان نمی‌کرد. یه چاقوی آشپزخونه، چند تا رول چسب،
یه جفت دستکش و چند تا وسیله کوچیک دیگه برداشت و راه افتاد به سمت چونجو. از یه تلفن عمومی با کیم تماس گرفت و قرارشون رو گذاشتن برای فردا ساعت 1:30 نصف شب. فردا قرار بود همه چی تموم شه. خونه یونگو یه خونه ویلایی خیلی بزرگ بود، از همه دور، یعنی اصلا همسایه‌ای نداشتن. یه ساختمون تنها با دیوارای بسیار کلفت بدون هر گونه همسایه فضول. نوزی نیبر اور ویندو واچر. دقیقاً همون خونه‌ای که اگه یک نفر توش فریاد هم بزنه کسی نمیشنوه. آخر هفته شده بعد از ظهر و کیم مثل همیشه میره خونه ناپدریش. اون شب هم قرار بود یونگو مثل برنامه همیشگیش به کیم تجاوز کنه. یونگو نشسته بود داشت پشت سر هم مشروب میخورد و کیم این بار به جای اینکه متنفر باشه، به جای اینکه بترسه یا هر حس دیگه ای داشته باشه، فقط به ساعت نگاه میکرد. منتظر لحظه‌ای بود که یونگو کارشو تموم کنه و بخوابه. بالاخره ساعت 1:30 میشه، یونگو خوابیده بود. کیم آروم از اتاق بیرون میره و میره جلوی در که درو برای جینگوان باز کنه. جینگوان پشت در منتظرش بود. یه لباس مشکی تنش کرده بود، یه جفت دستکش پوشیده بود، یه چسب و یه چاقو رو میده به کیم تا نگه داره و وارد خونه میشه. خیلی آروم. کیم راهو بهش نشون میده، با هم وارد اتاقی که یونگو توش خوابیده بودن میشن و جینگوان یک جوون ورزشکار حرفه‌ای بود، قوی تر از یونگو که مخصوصا الان مست و بیهوش هم روی تخت افتاده. رفت بالای تخت، به سرعت بازوهای یونگو رو به پهلوهاش چسبوند، زانوهاشو گذاشت روی دستاش که یونگو نتونه دستاشو تکون بده. یه دستش هم گذاشت روی دهنش و یه ضربه محکم زد به سر یونگو. وقتی حمله رو شروع کرد یه جمله رو بهش گفت. به یونگو گفت دست از سر اذیت کردن کیم بردار. ولی جمله التماسی نبود. این بار جمله تهدیدی بود. و فکر میکنید یونگو توی این موقعیت ترسید؟ نه، توی همون حالتی که گیر کرده بود و تقریبا نیمه هوشیار بود، درانک بود، شروع میکنه به فحش دادن. یعنی حتی وقتی دید جونش در خطره و یک جوون مثلا حالا هیکلی کاملا روش نشسته و داره تهدیدش میکنه که دست از سر این دختر بردار، بازم داشت گستاخی میکرد و فحش میداد و پروبازی در می آورد. بعدش هم شروع میکنه به فریاد زدن و همون لحظه جینگوان چاقو رو فرو میکنه تو قلب یونگو. همون یک ضربه کافی بود. یونگو در جا میمیره و خونش پخش میشه روی تمام تخت و روی زمین. وقتی کار تموم شد کیم وارد اتاق شد و قرار شد که استپ دوم نقششون رو شروع کنن. Like round 2. جینگوان شروع میکنه به کیم چسب زدن، به مثلا دست و پاش، حالتی که انگار یکی دست و پای کیم رو بسته با چسب. خیلی هم محکم با چسب دست و پاهاشو میبنده. بعدش طبق نقشه‌ای که از قبل ریخته بودن با چاقو بند سوتین کیم رو پاره میکنه، حالتی که انگار یک نفر پاره کرده لباسش رو. چرا؟ که صحنه شبیه یک صحنه تجاوز بشه، شبیه یک صحنه حمله و گروگانگیری بشه. بعد شروع کرد به خالی کردن لوازم توی کشوها و کمدها، مثل یک سارق کاملا واقعی. هر چیزی که ارزشمند بود رو برداشت و فرار کرد، به خاطر اینکه خب باید شبیه دزدی میشد دیگه صحنه. بعد از تمام این کارا فرار میکنه تا هم توی محل نباشه و هم بتونه این لوازمی که برداشته رو اینور اونور پخش و گم و گور کنه. و الان نوبت نقشه کیم بود. نوارهایی که به دست و پاش بسته شده بود و با شدت باز میکنه، یه حالتی که جای این نوارها روی پوست بدنش بمونه. بعدش میدوه سمت خونه همسایه ها و شروع میکنه به کوبیدن به در خونه همسایه ها و فریاد میزنه. با گریه و جیغ و داد میگه که کمک کنید، ناپدریم مرده، یکی به ما حمله کرد و ناپدریم رو کشت. یکی از همسایه ها میذاره که کیم بره خونهش، تو خونه همسایه میمونه تا زمانی که پلیس برسه و وقتی که پلیس وارد خونهشون شد جسد یونگو رو غرق در خون پیدا کردن تو اتاق خواب خودش. توی صحنه اول همه چیز مثل یک دزدی به نظر میرسید که موفقیت آمیز پیش نرفته بود. یونگو یهو از خواب پریده و دزد مجبور شده که این آدم رو به قتل برسونه و فرار کنه. شاید یکی از همون مجرمین سابقه داری بود که این آدم پروندهش رو دستش گرفته بود و الان از یونگو کینه به دل گرفته بود و اومده بود که بکشتش. پلیس شروع میکنه به عکس برداری از صحنه ها و چاقویی هم که رها شده بود روی زمین رو برمی‌داره. اما یک افسری که یونگو رو خیلی سال بود میشناخت یه حس بدی داشت به تمام این اتفاقا و میگفت که یه چیزی این وسط درست نیست. به تو چه درست نیست؟ کارتو کن، برو، انقدر درگیر جزئیات نشو عزیز من. میدونید اون افسر به خودش اینجوری فکر میکنه که چرا کیم
اون شب توی اتاق ناپدریش بود. حالا اوکی، ما میگیم که دزد وارد خونه‌شون شده. کیم تو اتاق ناپدریش چی کار میکرد؟ بعد چرا شخص دزد کیم رو نکشته ولی یونگو رو کشته؟ خب براش کاری نداشت که کیم رو هم میتونست به قتل برسونه. اینکه این دزد که آلردی یک قتل انجام داده، خب حالا 2 تا قتل میشد. چرا یک شاهد باقی گذاشته؟ برای همین وقتی که کیم رو میبرن تا باهاش صحبت کنن توی اتاق بازجویی، میگه بذار بهش یه دستی بزنم. به محض اینکه وارد اتاق بازجویی میشه با کیم، بهش میگه که یه چیزی میخوام بهت بگم. من همین الان دارم از پیش یونگو برمیگردم و یونگو زنده است. و واکنش کیم چی بود؟ طبیعتاً وحشت کرد، رنگش پرید و حالش بد شد تا مرز سکته کردن پیش رفت. و فکر کنم تو دلش داشت میگفت عجب سوسک سگجونی هستی تو، چطور امکان داره تو نمرده باشی؟ من خودم دیدم چاقو رو فرو کردیم تو سینت. ولی خب واقعا کیم ترسیده بود و برای پلیس این ترس شدید کیم خیلی عجیب بود. پلیس اینجوری بود که تو باید خوشحال باشی از اینکه استفادرت از این حمله زنده بیرون اومده و زنده است. چرا ترسیدی؟ مگه تو کاری کردی که الان ترسیدی؟ چرا از زندش میترسی؟ نکنه میخواد این آدم چیزی بگه؟ و تنها فکری که اون لحظه تو سر کیم بود فقط و فقط یه چیز بود، اونم این که ناپدری من به محض اینکه شروع کنه به صحبت کردن همه چیز تمومه، زندگیم تمومه. از اون طرف پلیس خیلی سریع فهمید که کیم با یک پسری توی این چند وقت اخیر آشنا شده بود به اسم جینگوان. و وقتی رد جینگوانو میزنن میفهمن که یه سری خریدهایی کرده، همون آیتمزی که بهتون گفتم حالت مردر کیت بود و خریده بود. و خب این لوازم، این آیتمز خیلی شک برانگیزه و الان پلیس شک نداره که این 2 نفر استفادر کیم رو به قتل رسوندن. اما خب به اعتراف هم نیاز داشتن دیگه، پس شروع میکنن فشارها رو زیاد کردن توی بازجویی. انقدر به کیم فشار میارن که کیم همه چیز رو اعتراف میکنه. البته خب اینم باز باید بگیم کیم فکر میکرد ناپدریش زنده است و پیش خودش گفت خب من اعتراف کنم خیلی بهتر از اینه که اون آدم خودش بیاد و همه چیز رو به بقیه بگه، در حالی که ناپدریش تو همون ضربه اول جونش رو از دست داده بود. ولی کیم فقط به قتل اعتراف نکرد، در واقع به همه چیز اعتراف کرد. از آزارهایی که دیده بود گفت، از اون خشم و زخمی که توی وجودش انباشته شده بود برای این همه سال، از اینکه خودش از جینگوان خواسته بود بهش کمک کنه که یونگو رو بکشن. از اونور جینگوان رو دستگیر کردن و خبر دستگیریش به گوش پدر و مادرش رسید و خانواده‌اش واقعا شاک بودن، نابود شدن. خانواده جینگوان از این خانواده‌های خیلی محترم و مثلا مؤدبی بودن که میدونید توی جامعه جایگاه بالایی داشتن و اصلا انتظار نداشتن که پسرشون به خاطر قتل دستگیر شه. اما فکر میکنید خانواده جینگوان چیکار کردن؟ به جای انکار و یا فرار از کلیت این ماجرا، رفتن سراغ مرکز حمایت حقوقی از قربانیان آزار جنسی و یک تیم دفاعی درست کردن، هم برای پسرشون و هم برای کیم. و من اینجا اینجوری بودم که دمتون گرم، آفرین، کلپ کلپ کلپ. یعنی ما نمردیم و یه جا یک خانواده‌ای در این پرونده های جنایی ما رو هرس ندادن و عاقلانه ترین تصمیم رو گرفتن. و من الان نمیدونم چارلی داره دنبال چی میگرده. با کمک اون مرکز حمایت از قربانیان آزار جنسی 22 تا وکیل داوطلب شدن تا به صورت رایگان از کیم و جینگوان دفاع کنن. ولی رفتن به دادگاه مثل قدم گذاشتن وسط یه طویله پر از حیوانای گرسنه بود. این 2 نفر متهم به قتل یک دادستان مثلا محبوب بودن و خب هیچ کس توی دادگاه طرف این زوج نبود. تاریخ رسیدگی شد 4 اپریل سال 92. دادستان دستش پر بود، همه چیز داشت. از اون لیست خرید مردر کیتی که جینگوان انجام داده بود، از تماس تلفنی که با هم گرفته بودن، از اعتراف‌های کیم، از کرایم سین، چیزهایی که حالا شک برانگیز بود و میتونه توی دادگاه ثابت کنه که این زوج از 6 روز قبل همون توی یک رستوران وسترن دیدن و راجع به این قتل با هم برنامه ریختن و همه اینا از قبل برنامه ریزی شده بوده. پس این قتل یک قتل از قبل برنامه ریزی شده بوده. میگه این زوج دونه دونه لوازمی هم که میخواستن تهیه کنن رو با هم چک کردن، حتی دقیق ساعت دادن، لوکیشن دادن و همه چیز مو به مو برنامه ریزی شده بود.
و دادستان ها در واقع توی این پرونده اولش قبول نمی‌کردن که کیم این همه سال قربانی تجاوز بوده و دنبال این بودن که یک دلیل دیگه‌ای برای این قتل پیدا کنن، چون اینجوری بودن که نه، این مرد یک دادستان اعظم و عالیه، امکان نداره همچین هیولایی باشه. نمیخواستن قبول کنن که بینشون یه همچین پدوفایل متجاوز عوضی وجود داشته و خیلی راحت جلوشون رفت و آمد میکرده و تازه به سر و دستش هم قسم میخوردن. اما هرچی کیم بیشتر توی دادگاه صحبت میکرد، میزان قربانی بودن یونگو کمتر میشد و قربانی بودن کیم بیشتر میشد، با اینکه کیم کسی بود که قتل رو انجام داده بود و یونگو عموماً ویکتیم حساب میشد حالا توی پرونده جنایی. میدونید اینجوری شد توی دادگاه که آره درسته یونگو به قتل رسیده و ما اینجا قتل رو تشویق نمی کنیم به هیچ عنوان، never ever، من اینو همیشه تو چنین پرونده های نادری میگم، اما یونگو اون آدم بیگناه بیچاره هم نبود. بعد که میبینن نه خب کیم واقعا خیلی حرف داره برای زدن و حرفهاش هم درسته، فکر میکنید دادستانا چیکار میکنن؟ شروع میکنن به تخریب کردن خود کیم. میگن که میدونید چیه، کیم اصلا دختر ضد اجتماعی و روانیه و obviously ممکنه تا حدی همینطور باشه، چون سالها زخم دیده، سالها خورد شده، سالها تحت تبعیض قرار گرفته، سالها تحت خشونت و تجاوز قرار گرفته، از کودکی توی یک جهنم رشد کرده. شما نمیتونی یک نفر رو سالها شکنجه کنی، کتک بزنی، بهش تجاوز کنی، تهدیدش کنی به مرگ، به مادرش جلوی چش خودش تجاوز کنی، خشونت نشون بدی و بعد بگی که او تو دیوونه‌ای، تو ضد اجتماعی، تو روانی. Like hello, who turned her into that؟ ولی خب با وجود این گندگوزی هایی که دادستانی داشت میکرد، مردم تو دادگاه اینطوری بودن که ما درک میکنیم چرا کیم این تصمیمو گرفته. نه اینکه کارش درست باشه ها، نه، اما برای مردم توی دادگاه کاملا قابل درک بود. وکلای مدافعم اصلا انکار نکردن که کیم و جینگوانگ یونگو رو کشتن. حتی برعکس تلاش کردن دل قاضی ها رو با همدلی و درک عمیق نسبت به سالها سوء استفاده و شکنجه‌ای که کیم تحمل کرده بود نرم کنن. گفتن اون جلسه رستوران نقشه قتل نبوده، فقط یه حرف تاریک و ناامیدانه دختری بوده که آرزو داشته از یک جهنم آزاد بشه. از اون طرف خود کیم و جینگوانگ توی دادگاه گفتن که ما هیچ وقت قصدمون قتل نبود، یعنی اونجوری نبود که از روز اول راجع به این موضوع وقتی صحبت کردیم بگیم اوکی پس ما باید این آدمو بکشیم. گفتن که ما فقط می‌خواستیم این آدم رو بترسونیم، حتی تا لحظه آخر هدفمون تهدید کردن و ترسوندنش بود، اما این آدم شروع کرد فحش دادن، توهین کردن، پروبازی درآوردن، فریاد زدن و جینگوان میگه من یک لحظه کنترل خودم رو از دست دادم. یک لحظه آدمی رو روبروم دیدم که یک هیولاییه با تصور به اینکه این همه سال داشته به کیم تجاوز می‌کرده و الان این آدم زیر دست منه، باهاش چند سانتیمتر فاصله دارم. میگه انگار یه چیزی درونم شکست. تمام اون سالها، داستانهایی که کیم برای من از اون سالها تعریف کرده بود، تمام اون زجرها و رنجهایی که کشیده بود، همش انگار یک لحظه توی من منفجر شد و من چاقو رو فرو کردم تو قلبش. برای اینکه بفهمن وضعیت جسمی و سلامت روانی کیم چطوریه، یک روانشناسی باهاش مصاحبه میکنه و میگه که کیم از نظر عاطفی هنوز همون دختر 9 ساله‌ایه که از ابتدای این تجاوزها بهش صورت گرفته بود. انگار توی یک موضوعی، توی بخشی از منتال هلتش تو همون 9 سالگی مونده. شاید به طور کلی توی جامعه نرمال رفتار کنه و آدم‌ها اون رو یک زن بالغ ببینن، اما هر جا که یک حمله عصبی بهش دست میده، هر جا که استرس میاد سراغش، برمیگرده تو قالب رفتاری همون کودک 9 ساله، همون بچه وحشت زده 9 ساله‌ای که نمیتونه به ناپدریش نبگه. و این باز یکی از سوالهایی که ممکنه تو ذهن خیلی ها پیش اومده باشه رو جواب میده. این سوال که اوکی کیم اوایل بچه بود و نمیتونست به ناپدریش نبگه، الان که سنش بیشتر شده بود چرا بازم نمیگفت؟ That's why. کیم هر جا استرس میگرفت عین یک بچه 9 ساله رفتار میکرد
مادر کیم هم میاد توی دادگاه و همه چیز رو اعتراف میکنه. میگه این آدم چقدر به خود مادر کیم هم تجاوز میکرد، چقدر به کیم تجاوز میکرد، به هر دوشون تجاوز میکرد، چقدر کتکش زده بود، رسما مثل زندانی تو خونه نگهشون داشته بود. میگه تمام سالهایی که با این آدم به عنوان شوهرم زندگی کردم فقط با تهدید با من رفتار کرد. و حالا اینجا رو گوش کنید. این بخش خیلی جالبه. یادتونه عقب‌تر گفتیم که یونگو وقتی که کیم سنش کمتر بود یه سری فیلم پورن میذاشت و کیم رو مجبور میکرد که باهاش این فیلم ها رو تماشا کنه و همون چیزهایی که توی فیلم ها اتفاق میافتاد روی کیم انجام میداد. کیم این موضوع رو توی دادگاه مطرح میکنه و معلوم میشه این فیلم های پورن نبودن، بلکه فیلم های واقعی بودن که از یه سری از مجرمین پدوفایل گرفته شده بودن به عنوان مثلا اویدنس دست پلیس بود و این آدم یونگو چون دادستان بود به این اویدنس دسترسی داشت و اینا رو دزدیده بود. این فیلم ها از بخش مدارک دادستانی دزدیده شده بود و آورده بود خونه و این فیلم ها رو پیش دختر ناتنیش میذاشت و همون کارها رو روی کیم که دختر ناتنیش بود انجام میداد و disgusting, unbelievable. مادرش توی دادگاه یه چیز دیگر رو نشون میده که خیلی واقعا شاک میشن، همه تعجب میکنن. بدنش روی بخشایی رو نشون میده که با سیگار سوزونده شده بود و میگه اینا همه کار یونگوه. یعنی یونگو بارها و بارها بدن مادر کیم رو با سیگار سوزونده بود که ساکت باش، که حق نداری بری و چیزهایی که پشت درهای بسته این خونه اتفاق میفته رو به بقیه بگی. میگه خیلی وقتا این آدم انقدر منو کتک میزد تا من بیهوش میشدم. کیم رو هم حتی خیلی وقتا اینجوری کتک میزد، برای همین کیم انقدر ازش میترسید. و این حرفا همش درسته. میدونید چرا؟ چون یونگو توی یک پرونده دیگه‌ای یک مظنونی رو انقدر کتک زده بود، مظنون، اوکی، و نه متهم، مظنونی رو انقدر کتک زده بود که طرف فلج شده بود. پس این نشون میده یونگو یک هیولای واقعیه. حالا نوبت به پسرای یونگو میرسه که بیان توی دادگاه و شهادت بدن. این رو بگم من توی این پرونده اصلا نتونستم چیزی رو پیدا کنم که آیا به پسرهای یونگو هم حکمی دادن یا نه، و نه فکر نمی کنم به اونا حکمی داده باشن چون اونا هم به کیم تجاوز کرده بودن دیگه. ولی حالا این بخش به کنار، پسراش هم یک حرف جالبی تو دادگاه میزنن. همون حرفی که اوایل کیس هم وقتی داشتن توسط پدرشون کتک میخوردن زدن و من براتون تعریف کردم، اینو تو دادگاه هم میگن و دادگاه واقعا فریز میشه. میگن که خیلی خوشحالیم که خواهر بزرگمون چندین و چند سال مرده. وقتی تو دادگاه ازشون میپرسن چرا، مگه خواهرتون رو دوست نداشتین؟ کی از مرگ خواهرش خوشحال میشه؟ میگن که چرا، ما خواهرمون رو دوست داشتیم، ولی خوشحالیم که مرد چون مجبور نبود مثل کیم چنین شکنجه ها و دردهایی رو تو زندگیش تحمل کنه. و اینجا مشخص شد که این دختر هم، یعنی دختر قبلی یونگو، همین مسیر رو تا زمانی که زنده بوده پیش رفته. ولی خب متاسفانه هیچ وقت هیچ کس راجع به پرونده این دختر تحقیقی نکرده بود که ببینن آیا اصلا چه جوری مرده، میدونین اصلا مرگش چه جوری بوده. یعنی من خودم نتونستم چیزی پیدا کنم و با شناختی که از یونگو دارم اصلا بعید نیستش که دخترش رو خودش کشته باشه، چون یه دختر جوون، یه کودک برای چی باید بمیره یهو؟ از اون طرف باز ما فراموش نکنیم یونگو توی قدرت بود و میتونست خیلی راحت همه مدارک رو دستکاری کنه. اما بدترین لحظه وقتی بود که دادستان توی دادگاه گفت کیم خودش با میل خودش برمیگشته خونه یونگو چون از این کار لذت میبرده. و اینو که گفت بوم، سالن منفجر شد. توی اون جلسه دادگاه بیشتر از 400 نفر حضور پیدا کرده بودن. جزو دادگاه‌های واقعا جنجالی کره بود. همه از جاشون بلند شدن، فوش دادن، داد زدن. مامورای امنیتی به زور مردمو نگه داشتن. هیچ کس نمیتونست باور کنه دادستانی همچین حرف کثیفی رو زده. همه فقط یه چیز میخواستن و فریاد میزدن، اونم عدالت برای کیم بود. واقعا یک انسان چقدر باید بیشرف، گستاخ و کثافت باشه که چنین حرفی رو بزنه. رک. احتمال 99% این دادستان هم یک کثافتی لنگه یونگو بود که چنین حرفی رو زد دیگه. چون امکان نداره شما خودت ظالم نباشی ولی از ظلم دفاع کنی. امکان نداره. یه مثال انگلیسی هست که میگه if you're neutral in situations of injustice you have chosen the side of the oppressor. یعنی اگر تو موقع ظلم بی‌طرف بمونی در واقع طرف ظالم رو گرفتی.
یه مثال خیلی خوبی تو فارسی ما داشتیم شبیه این، یه حالت مثلا شعر مانند بود، یه چیزی بود، هر چی فکر کردم یادم نیومد، ولی آره منظورمو گرفتین. وقتی دادستان مزخرفو توی دادگاه گفت، اولین کسی که بلند شده که کسایی بود که تو دادگاه حضور داشت، بلند شد و فریاد زد که این 2 نفر یک انسان رو نکشتن، این 2 نفر یک هیولا رو کشتن. بیرون از دادگاه جمعیت زیادی جمع شده بودن که داد میزدن قانونای حمایت از کودکان باید عوض شه، باید بچه‌ها رو از دست هیولاهایی مثل یونگو نجات بدین. از اون طرف وکلای مدافع کیم و جینگوان داشتن تلاش میکردن که یک سره ثابت کنن که این قتل از قبل برنامه ریزی شده نبوده و یک هو اتفاق افتاده. در واقع یه حالت مثلا نوعی دفاع از خود بوده، جلوی اون آسیبی که این همه داشته بهش وارد میشده رو بگیرن. و بالاخره حکم صادر شد. جینگوان 7 سال زندان گرفت و کیم 5 سال زندان. این محاکمه قبل از این بود که دادگاه‌های کره جنوبی هیئت منصفه داشته باشن. توی سال 2008 هیئت منصفه اضافه میشه به دادگاه‌های کره جنوبی، ولی خب اون زمان هنوز اضافه نشده بود. وکلای جینگوان گفتن که اون فقط می‌خواسته جون خودش و کیمو نجات بده، اما خب قاضی‌ها این استدلال رو رد کردن. 7 ماه بزنیم جلو برسیم به 24 آگوست که یک جلسه تجدید نظر میذارن. تجدید نظر روی این حکمی که کیم و جینگوان گرفته بودن. کیم و جینگوان توی این جلسه رسما اعلام کردن که ما رابطمون رو با هم تموم کردیم، ما دیگه با هم رابطه‌ای نداریم. میگن که عشقی که بین ما بود با اسم یونگو لکه‌دار شده و هرگز درست نمیشه. توی اون جلسه هم یکی از وکلاشون رو به بقیه میگه کی میتونه ساکت بشینه وقتی میبینه عشق زندگیش داره توسط یک هیولای این همه مورد آزار و اذیت قرار میگیره. خود جینگوان میگه میخواستم فرار کنم برم خدمت، چون درد این رابطه، درد علاقه‌ای که به کیم داشتم با این وضعیتی که داشت منو میکشت. تصمیم گرفتم برم و دیگه هرگز نبینمش، ولی نتونستم. به خودم لعنت میفرستم که تنها کاری که تونستم بکنم باعث شد عشق زندگیم به این روز بیفته. من باید این تصمیمو جوری میگرفتم که کیم نیفته زندان. خیلی محکم وایساده بود این حرف‌ها رو میزد و توی حرفاش گریه میکرد. بعد نوبت کیم شد. کیم هم با گریه گفت این 7 ماهی که توی زندان بودم خوشحال‌ترین ماه‌های زندگیم و کل عمرم بودن. توی این 22 سال عمرم هیچ وقت نتونسته بودم دردایی که کشیدم رو به کسی بگم، ولی الان میتونم. الان حداقل توی زندان با همه میتونم راجبش صحبت کنم. تو دادگاه حرف زدم. اونقدر توی تمام این سالها از ناپدریم میترسیدم که هیچ کاری ازم بر نمیومد. از اینکه یک نفر رو کشتم، از اینکه قتل انجام دادم عذاب وجدان دارم، ولی این جینگوان بود که قتل رو انجام داد به خاطر من. همه چی تقصیر منه. لطفاً باهاش مهربون‌تر باشید. و وقتی این 2 نفر داشتن حرف میزدن کل سالن ساکت بود و همه با جون و دل داشتن حرفای این 2 نفر رو گوش میدادن. ماه بعد یعنی سپتامبر سال 1992 2 تا قاضی مجدد پرونده این 2 نفر رو بررسی میکنن. حرفای هر دوشون رو شنیده بودن و باورشون این بود که این 2 نفر اشتباه مرتکب شدن به خاطر حالا شرایط خیلی سختی که داشتن و اگر آزاد شن، اگر حالا زودتر از زندان بیان بیرون، احتمال خیلی زیاد دوباره مرتکب جرمی نمیشن و برای جامعه خطرناک نیستن. شاید بتونن آینده خوبی داشته باشن اگر که دیگه توی زندان نباشن. در نتیجه حکم جینگوان رو کردن 5 سال و حکم کیم رو هم کردن 3 سال، یعنی کاهش دادن ولی کامل نبخشیدنشون. کیم بعد از 8 ماه رو که توی زندان گذروند، یعنی یه چند ماهی که گذرونده بود، در واقع 8 ماه دیگر رو هم که گذروند، مثلا یه چیز هلوش 1.5 سال 2 سال تو زندان بود. آزادی مشروط گرفت و اولین کاری که کرد رفت پیش خانواده جینگوان. جلوی مادر جینگوان زانو زد، شروع کرد گریه کردن و ازش عذرخواهی کرد. گفت من زندگی پسرت رو خراب کردم و یه حالتی بود که خواهش میکنم منو ببخش. مادر جینگوان با اینکه میدونست پسرش به خاطر اینکه با کیم آشنا شده این قتل رو انجام داده، یعنی در واقع مثلا به خاطر شرایط زندگی کیم وارد همچین بازی شده و قتل مرتکب شده، چون جینگوان اصلا میدونید این بچه خوبا بود، اصلا دردسر درست نمی‌کرد، سابقه جنایی نداشت، خیلی تو خانواده خوبی بزرگ شده بود، اما باز با این حال بغلش رو آغوشش رو باز کرد و کیم رو از روی زمین بلند کرد، بغلش کرد، بوسیدش و بهش گفتش که
اصلی ترین کسی که من دلم براش میسوزه پسرم نیست، تویی، چون تو قربانی اصلی این ماجرا هستی و این همه سالهایی که این همه تجاوز رو تحمل کردی هرگز بهت بر نمیگرده. خب الان کیم زودتر از جینگوان آزاد شده و بعد از آزادیش هر روز برای قاضی نامه نوشت که خواهش میکنم این آدم رو آزاد کنید چون اون به خاطر من قتل انجام داده و بذارید من به جاش بیشتر بیام زندان. یعنی اون آزاد کنید، روزها و سالهایی که براش مونده رو من دوباره میام زندان. توی سال 1993 یک رئیس جمهور جدیدی اومد توی کره به اسم کیم یونگ سم و یک عفو کلی به همه داد. چی میگن؟ برنامه عفو عمومی یا همچین چیزی. البته نه دیگه به همه، منظورم به زندانی هایی که وضعیت کیسشون اونقدر خراب نبود و شرایط برگشت به جامعه رو داشتن. احتمال این که اگر الان به جامعه برگردن مجدد مرتکب یک جرمی بشن خیلی پایین بود. به خاطر همین تصمیم حکم جینگوان هم به 2.5 سال کاهش پیدا کرد چون تقریبا کلشو گذرونده بود، پس آزاد شد. بعد از اینکه هر دو آزاد شدن دیگه معلوم نشد که این دو نفر اصلا هرگز همو دیدن، هرگز دوباره با هم صحبت کردن یا نه. اما چیزهای قشنگی هم ما در طی این پرونده دیدیم، مثلا رفتار خانواده جینگوان، اون وکلایی که گرفتن یا خود مادر جینگوان، اون همه وکیلی که حاضر شدن مجانی پرونده این زوج رو توی دادگاه پیش ببرن بدون گرفتن ذره‌ای پول. و حالا صحبت از این تیم وکیل دفاعی شد، بعد از این پرونده هم بیخیال نشدن، دست به دست هم دادن و توی سال 1994 یک قانونی رو به تصویب رسوندن، قانون مجازات جرایم جنسی و حمایت از قربانیان، که بله چنین چیزی در کره قانونی نبود، یعنی تو قانون نیومده بود که رسما جرم حساب شه و از اپریل همون سال هم اجرا شد. این پرونده انقدر تاثیرگذاره که توی خیلی از کتاب‌های حقوقی یا توی خیلی از مدارس تدریس میشه. یکی از مهمترین نمونه‌های نقض حقوق کودکانه. اوکی گایز، بیاید یک اعترافی بکنیم. هیچ کدوممون بعد از شنیدن این پرونده مثل سابق نمیشیم فکر میکنم. برای من که خیلی این پرونده سنگین بود واقعا. امروز یاد بود نداریم توی این کیسمون به خاطر اینکه یاد یونگو باید به درک و چاه توالت سپرده شه. و یکی از چیزایی که خیلی توی این پرونده هرسمو در آورد و در طول پرونده نمیدونم بهش دقت کردید یا نه، جان من اگر میتونید حدس بزنید الان برام بنویسید، یهو الان نگم زارد. تو این پرونده چی عجیب بود؟ من به چیزی اشاره نکردم و اونایی میتونن حدس بزنن که تصویر منو داشتن. اوکی الان بهتون میگم. اونم این که دقت کردید در طول پرونده بنده هیچ عکسی از یونگو نداشتم تا برای شما بذارم؟ دقت کردید؟ دیدید؟ یعنی what the fuck، یه دونه عکسم از این شخص نیست. یعنی ببینید چجوری ساتوری رگباری سانسور کردن. خیلی از کارگردانا خواستن که از روی این پرونده فیلم بسازن، اما خب جینگوان اجازه نداد. حالا کیمو نمیدونم، یه جا گفته شده بود که جینگوان اجازه نداد، احتمالاً به خاطر اینکه کیم بیشتر از این اذیت نشه. و خب بعضی از داستان‌ها وقتی تو قالب فیلم میره، حالا مخصوصا تو کشورهای آسیایی، ممکنه که یک نمای بدی از شخص، حالا کسی که قربانی اون تجاوز بوده، نشون بدن و احتمالاً دوست نداشته کیم اذیت شه. ولی به هر حال اینجوری بودن که نه، میتونید فقط از اتفاقهایی که افتاده توی کتاب‌های درسی و آموزشی استفاده کنید، نه فیلم ساختن. و به نظر من این پرونده با پرونده‌های مشهوری مثل جیپسی روز که با سوء استفاده مادرش زندگیش تباه شده بود و یا جوزف فریتزل که 24 سال دختر خودش رو زندانی کرده بود یه جا برابری میکنه. داستان‌های واقعی که نشون میدن هیوله‌ها واقعی‌ان و اگر صدای قربانی‌ها شنیده نشه همینطوری به کارشون ادامه میدن. ولی داستان کیم فقط یک داستان معمولی نبود، یک درس بود، یک درس جهانی. این داستان نشون میده که سکوت فقط و فقط درد رو عمیق‌تر میکنه و هیچ وقت هیچ چیز رو حل نمیکنه. و اینکه صدای قربانی‌ها اگر شنیده شه نه تنها میتونه توی تغییر زندگی خودشون اثر داشته باشه، بلکه میتونه زندگی صدها، هزاران، میلیون‌ها قربانی دیگر رو هم حتی در آینده عوض کنه.
ببینید اون قانونی که سال 94 تصویب شد یک نقطه امیدی شد برای خیلی از افرادی، به ویژه زنانی که مورد خشونت خانگی قرار گرفتن و واقعا اگر این اتفاق نمیافتاد معلوم نبود کی میخواست این قانون تصویب شه. درسته که هیچ وقت کیم نمیتونه اون دوران کودکی و اون آسیب هایی که دیده رو کنار بذاره، دوران کودکیش دوباره بهش برگرده، ولی حداقل توی این پرونده چند تا تغییر مثبت هم ما دیدیم برای کلیت جامعه. کیم بوئن یک شخصیت ساده نبود، صدای نسلی شد که هیچ وقت حق نداشتن حرف بزنن. یعنی اگر این پرونده یکی رو عصبانی یا ناراحت نکنه، اون آدم باید بره خودش رو قطعاً بررسی کنه، ببینه چی به روزش اومده که هیچ حس بد یا ناراحتی یا غصه یا هر چیزی بعد از شنیدن این پرونده سراغش نمیاد. چون ما واقعاً امروز یکی از عجیب‌ترین و دلهره‌آورترین پرونده‌های جنایی رو با هم بررسی کردیم. یه ترکیب عجیب از کابوس و واقعیت و دختر بچه بیچاره‌ای که کل زندگیش نابود شد بدون اینکه خودش انتخاب کرده باشه. بعد این قسمت زندگیش هم خیلی منو ناراحت کرد که تا اومد یه ذره از یک رابطه‌ای لذت ببره، تا اومد طعم عشق رو به اصطلاح بچشه، خب وضعیتش اینجوری شد دیگه. یعنی دیگه با جینگوان توی رابطه نرفتن. حالا شاید یکی دوباره یه تماسی با هم گرفته باشن یا حتی جای مخفیانه همو دیده باشن، اما میدونیم که با هم دیگه زندگی نمیکنن، یعنی اصلا با هم در ارتباط نیستن. چون رسانه ها خیلی گرگتر از اون چیزی هن که این چیزا رو نفهمن. اصلا انگار دنیای کیم یه حالت، حالا من به چیز اعتقاد ندارم ولی دارم حالت استعاره‌ش رو میگم، مثلا دنیای نفرین شده است، دنیایی که به قربانی میگه خفه شو صدات در نیاد و متجاوز رو و ظالم رو سالهای سال میپرسته رسما. ببینید چقدر زندگی برای کیم جهنم بود که برگشت تو دادگاه گفت این 7 ماهی که من توی زندان بودم برام مثل بهشت بود، واقعا تازه تونستم معنی زندگی رو بچشم. 7 ماه توی زندان تازه معنی زندگی رو چشیده، تازه معنی آزادی رو چشیده. یه جای دیگه هم من خوندم الان یادم اومد، دلیل نساختن فیلم از این اتفاق سانسوریه که خود کره انجام میده. چون میدونید کشور خجالت میکشه، چون نمیخوان اعتراف کنن که یک سیستمی که به اصطلاح قرار کامل باشه انقدر توش نقص داشته و باعث شده زندگی یک انسانی از کودکی تا این سن کامل خراب شه. ولی خب خوبیه ترو کرایم همینه دیگه، ما سانسور نداریم، ما همه چی رو میگیم، ما همه چی رو پخش میکنیم، چون سکوت کار هیوله هاست و ما هیولا نیستیم و ما هیولا پرور نیستیم. و من خودم دوست دارم اسم کیم و جینگوان رو تو ذهنم اینجوری به یاد داشته باشم، نه به عنوان قاتل، به عنوان 2 قاتل، به عنوان انسان‌هایی که یک نسل رو بیدار کردن، به خصوص کیم. حالا دیگه شما هر جوری که دوست دارید میتونید فکر کنید، شما با هر دیدگاهی میتونید نگاه کنید، اما من خودم دوست دارم، نظر شخصیم دوست دارم به این پرونده اینجوری نگاه کنم، به این 2 شخصیت. مرسی که تا اینجا من همراه بودید. بیشتر از این حرفم نمیاد، خیلی حرف زدم دیگه، بسته دیگه. فکر کنم پاهام هم خواب رفته. تو هم پات خواب رفته؟ چه اخمی کرده جونی مومون. امروز کم غیبت کردیم، یعنی بیشتر میدونید واسهتون عارفانه صحبت کردم، بیشتر فلسفی حرف زدم. بعضی از پرونده‌ها انقدر تلخه آدم طنزش توش کم میشه واقعا. به هر حال دمتون گرم تا اینجا همراه بودید. کامنت یادتون باشه حتما. ممنون از تمام لایکاتون، تمام محبتاتون. از خودتون مواظبت کنین. به زودی با یه پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا